یاد گرفتن دسری که با 2 قلم آماده میشه از واجباته. خامه و پودر ژله بیارید تا درستش کنیم. یه بسته پودر ژله آناناس، 1 لیوان آب جوش، هم بزنید تا شفاف بشه. داخل مخلوط کن بریزید و 1 پاکت خامم اضافه و چند دقیقه میکس کنید. دوستان عزیزم، ما توی کانالمون کلی آموزش خیلی جالب و کاربردی داریم که نمونه‌ش رو هیچ کجا نمیتونید پیدا کنید. یه سر بزنید تا ببینید که چطور میتونید با مواد ساده و در دسترس کلی غذا و شیرینی‌های جدید و خوشمزه درست کنید. کف قالب مستطیلی رو چرب و مواد رو بریزید. دو ساعت داخل یخچال بذارید. دسر رو از دیواره ظرف جدا و بعد برش بزنید. عزیزان، باعث افتخار ماست که عضوی از کانال ما باشید و دکمه سابسکرایب رو بزنید. با سس شکلات و ترافل شکلاتی تزیین کنید. در کمترین زمان حاضر شد. از طعم و بافتش هم که نگم براتون. نوش جان. اگه از این آموزش خوشتون اومد، باید بگم که ویدیوهای جالبتری هم توی کانالمون داریم که حتما باید ببینید. ممنون از وقتی که گذاشتید و این آموزش رو تماشا کردید. لطفاً برای حمایت از ما لایک و سابسکرایب رو فراموش نکنید.